Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. سلامت باشید. سلامت باشید. هموطنان عزیز، کل ساکنان ولایت سوخت از جمله شهر پنجکندی باستانی و هر یکی شما حاضرین ارجمند را به افتخار جشن نوروز بین المللی صمیمانه تبریک گفته به شما برای زحمت سازنده و وطن دوستانه و استقبال گرم و صمیمیتان اظهار سپاس می‌نمایم. مردمان آریای نجات از جمله تاجیکان هنوز از دوره‌های خیلی قدیم جشن سال نو اجدادی خود یعنی نوروز را با تازه آباد کردن منزل استقامتی محیط زیست، آمادگی با کشت بهاری و کارهای سازندگی و بنیادکاری استقبال می گرفتند. مخصوصاً در سرزم باستانی که یکی از آغازگاه‌های تاریخ خلق کهن بنیادی تاجیک و مرکز تشکل مدنیت شهرسازی، هنرمندی و کشاورزی تاجیکان به شمار می رود، طبق بازیافت‌های باستانشناسان و تحقیقات مورخان عنعنه‌های ذکر شده نوروزی جایگاه خاصه داشتند. چنانکه مردم شریف تاجیکستان و همه شما شرکت کنندگان چهاربین ادانه امروزه در خاطر دارید، قریب 2 سال پیش 12 سپتامبر سال 2020 ما در اساس قرار یونسکو در شهر پنجکند 5500 سالگی سرزم باستانی را که از جانب باستانشناسان و مورخان معروف جهان اعتراف و تصدیق گردیده است، با افتخار از تاریخ قدیمه و تمدن دیرینه ملت تاجیک تجلیل نمودیم. مردم زحمتکارین شهر باستانی پنجکند که زادگاه بنیادگذار شعر و ادب تاجیک و فارس آدم و شعرا ابو عبدالله رودکی و یکی از مرکزهای علم و ادب و دانش و معرفت تاجیکان می باشد، از تمدن دیرینه ملت کهن بنیادمان
آیین نیکی سازندگی را میراث گرفتند. با رویه بلند این وطنداری وارثان و پاسداران عنعنه و سنت‌های در سرزم باستانی تشکل یافتند. ارزش‌های ملی و رسم و آیین‌های نوروزی بودن خود را پیوسته در عمل ثابت می‌نمایند. پنجکین در برابر این که یکی از موضع‌های باستانی کشورمان میباشد، با امکانیت‌های بزرگ استحصالی خود یکی از شهرهای بزرگ صنعتی مملکت به حساب رفته، در رشد اقتصاد ملی سهم نظررس دارد. طبیعت، اقلیم، ذخیره‌های فراوان آب و زمینی حاصلخیز یعنی امکانیت‌های زیادی شهر پنجکین برای رشد بخش‌های اساسی کشاورزی از جمله باغداری، رستنی پروری، کارتاشک پروری، چارواداری و جهت استحصال محصولات کشاورزی و حفظ امنیت آزخواری خیلی مساعد میباشد. طبق تحلیل و مشاهده وضع اقتصادی و اجتماعی شهر سال به سال بهتر گردیده در اکثر ساحه‌ها پیشروی‌ها به نظر میرسد. در حدود پنجکین 328 کانی ثروت‌های زیرزمینی از جمله ذخیره‌های زیاد متال‌های قیمت‌بها و سنگ‌های آرایشی کشف گردیدند که برای رشد مملکت و شهر اهمیت کلان اقتصادی دارند. از جانب حکومت مملکت جهت برآمدن استخراج کارکرد ذخیره و امکانات‌های ذکر شده تمام تدبیرهای ضروری عملی شده ایستاده‌اند و این روند در آینده نیز ادامه داده می‌شود. طی زمان صاحب استقلالی با دستگیری حکومت مملکت و با جلب سرمایه داخلی و خارجی در شهر پنجکین بیش از 80 کارخانه و کارگاه‌های نوی استحصالی بنیاد کرده شدند که برای غنی گردیدن بودجه محلی با شغل تامین نمودن اهالی و بلند برداشتن سطح درآمد مردم سهم کلان گذاشته ایستادند. با وجود پیشروی‌های ذکر شده ضرور است که با استفاده از تمام ذخیره و امکانیت‌ها دایر بر رشد باز هم بیشتر صنعت، تربیه کادرهای بلند اختصاص ساحه صنعت توسط وارد کردن تکنولوژی‌های معاصر، افزون نمودن استحصال محصولات صنعتی و پیش از همه مال و محصولات صادراتی تدبیرهای علاوه‌ای اندیشیده شد. با مقصد رشد ساحه کشاورزی که عامل اساسی تامین کننده یکی از هدف‌های استراتژی ملی حفظ امنیت آزخواری و دسترسی اهالی به غذای باصفت، منبع تامین نمودن کارخانه‌های کارکرد با اشیاء خام، افزایش دادن حجم محصولات صادراتی و مهمتر از همه زمینه تشکیل جاهای نوی کاری به حساب می رود. سالهای آخر یک سلسله تدبیرهای مشخص و سودمند اندیشیده شد. باید گفت که در دایره برنامه رشد اجتماعی و اقتصادی شهر پنجکین برای سالهای 2021 و 2025 تطبیق 118 لایحه با مبلغ 1,860 میلیون سومانی پیش بینی گردیده است. حالا در شهر پنجکین از جانب حکومت مملکت 8 لایحه سرمایه‌گذاری در بخش‌های تقویت تحصیلات، آب تامین کنی، تجارت کنونی، ساحه کشاورزی، بهترگردانی نظام انتقال برق و مطابق شوی به تغییریابی اقلیم عملی گردیده ایستاده است. علاوه بر این با تشبث صاحبکاران باننگ و ناموس در شهر پنجکین هر سال ده‌ها انشاءات و بناهای تعینات گوناگون از جمله کارگاه و کارخانه‌های استحصالی و مؤسسه‌های اجتماعی به استفاده داده می‌شوند که با بهتر گردیدن سطح زندگی ساکنان شهر و دهات آن مساعدت می‌کنند. ساکنان شهر باستانی پنجکین به استقبال جشن بزرگ 30 سالگی استقلال دولت تاجیکستان 447 انشاءات و بناهای تعینات گوناگون را ساخته به استفاده سپاریدند. ما در شهر پنجکین شاهد به استفاده ده‌ها انشاءات نو زمانه هم اجتماعی، هم کارخانه‌های استحصالی و دیگر انشاءات برای خدمت رسانی مردم به استفاده دادیم.
برای چنین زحمتی وطن دوستانه و مردمی سربلند شهر پنجکین، صاحبکاران با آهنگ و ناموس و شخصان سخاوت پیشه سپاس و منتداری بیان می نماید. چنان که دیده می شود قامت افراختن صدها انشاءات اجتماعی از قبیل مکتب و کودکستان ها، مؤسسه‌های طبی، اینچنین بنیاد کارخانه‌های نوی 3 سالی که نتیجه زحمت اهلانه مردم می باشند باعث خیلی آباد و پیشرفته گردیدن شهر باستانی پنجکین و بهتر شدن شرایط زندگی ساکنان شهر و دهات آن گردیدند. من خود که شاهد هستم مقایسه میکنم با 10 سال پیش و امروز شهر باستانی پنجکین از زمین تا آسمان فرق میکنند. خیلی آباد شده است. لیکن باز حالا زحمت کشیدنمون در کار است. خیلی زحمت کشیدنمون در کار است. قابل ذکر است که حالا روند بنیاد انشاءات نوی استحصال اجتماعی، خدمت رسانی و فرهنگی با مرام ادامه دارد. باور دارم که چنین عملهای سازنده در آینده وسعت بیشتر کسب میکنند و تا 35 سالگی استقلال دولتی تاجیکستان شهر پنجکین با بنیاد صدها انشاءات نو باز هم آباد و زیبا گردیده در آن برای ساکنان و سیاحان و میهمانان شرایط مناسب زندگی و استراحت و فراغت فراهم آورده میشد. همدیاران عزیز، امروزها که با فرارسی فصل بهار در کشور بیشتر آسای ما موسم کشت و کار و دیگر کارهای کشاورزی، اینچنین آبادانی منزل و محلهای زیست و کوچه و خیابانها وسعت گرفته ایستاده است، با کل ساکنان شهر پنجکین بخصوص دهقانان و کشاورزان صاحب تجربه از جمله رهبران خواجگی‌های دهقانی، صاحبکاران و همه آنهایی که در اختیار خود یک پارچه زمین کارم دارند مراجعت می‌نمایم که استفاده عاقلانه و ثمره‌بخش آب و زمین را تأمین نماید. زیرا وضعیت نهایت نااستوار سیاسی و اقتصادی جهان از هر یک ما طلب می‌کند که با مسئله رشد کشورمان و تأمین نمودن سطح شایسته زندگی مردممان نگاه دوربینانه داشته باشیم. علاوه بر مشکلات زیادی امنیتی که امروزها ساکن سیاره با آنها روبرو آمدند، تغییریابی اقلیم و عاقبت‌های ناگواری آن از قبیل خشکسالی، کم‌آبی و پهن‌شوی بیماری‌های سرایتی وضع موجوده را باز هم پیچیده‌تر می‌گرداند. در چنین دوره حساس جهانی معاصر ما باید از تمام امکانیت‌ها از جمله آب فراوان و زمین‌های نزد حولگی و پرزیدنتی ثمرناک و عاقلانه استفاده برده هرچی بیشتر محصولات استحصال کنیم. در هر یک عائله ذخیره 2 ساله آذوقه‌واری را تأمین نماییم و نگذاریم که مردممان از لحاظ تأمینات با مواد غذایی مخصوصا در موسم ترما و زمستانی در پیش ایستاده تنقیصی و محتاجی کشد. در این روند ضرور است که به مسئله از خود کردن و آبیاری نمودن زمین‌های نو اعتبار اولین درجه داده شد. زیرا شهر پنجکین در سرگه آب قرار دارد و در حدود آن ذخیره‌های زیادی زمین‌های از خود نشده موجودند. ما باید تجربه و سبق زندگی گذشتگان خردمندمان را در بابت رسیدن به قدر و منزلت زمین همیشه در یاد داشته باشیم. هموطنان عزیز ما از وضعیت بسیار نابسامان دنیای معاصر خوب آگاه هستند. امروز جامعه بشری در یکی از سالهای وزنین ترین و از هر لحاظ دشوارترین تاریخ خود قرار دارد. وابسته به این تکرارا تاکید می سازم که بر اثر نزاع‌های سیاسی و اقتصادی، تحریم‌های مالیوی، اینچنین ادامه یافتن پاندمی کووید 19
مشکلات گلوبالی گرمشوی اقلیم و پیامدهای منفی آن دسترسی اهالی سیاره به مواد غذایی طرف مشکل گردیده. نرخ تمام نوعهای مال و محصولات و در نوبت اول محصولات آذوقه‌واری قریب در سراسر جهان به طور بی‌سابقه بالا رفته ایستاده است. با استفاده از فرصت بار دیگر به مردم شریف تاجیکستان مراجعت کرده همه آنها را دعوت می نمایم که در شرایط نهایت مرکب جهان امروزه ما باید اهلانه کار کنیم، صادقانه و صافدلانه زحمت کشیم و از تمام امکانیت هایی که طبیعت برای ما مهیا کرده است، یعنی آب فراوان، زمین حاصلخیز و باد و هوای مساعد، ثمرناک و عاقلانه استفاده بریم. ثروت مهمترین ما مردم زحمتکارین و باننگ ناموس و دهقانان اصیل و صاحب تجربه می باشد. بنابراین ما نباید از شرایط و وضعیت امروزه به ترس و هراس و واهمه و تهلکه افتیم، زیرا مردم ما دوره های از این هم سخت و سنگین، جنگ تحمیلی شهروندی و 2 سال پنجشوی بیماری خطرناک کووید 19 را با صبر و تحمل و زحمت اهلانه پس سر کردند. ما باید من بعد نیست سرجم و متحد باشیم، در لحظه های وزنین همدیگر را دستگیری کنیم، خصوصاً به یتیمان و معیوان، کمبیزادها و محتاجان و بیماران و عائله های بی‌سرابان دست مدد دراز کنیم و در تمام جنبه های زندگی و روزگار صرفه و سرشتکار باشیم. دوستان ارجمند، در تاریخ خلق ما پنجکین همچون یکی از شهرهای قدیمی مقام و منزلت و جایگاه بلند دارد. آن نه تنها یکی از شهرهای اساسی صنعتی و کشاورزی مملکت، بلکه از جمله موضعهای باستانی و یک گوشه زیبا منظر تاجیکستان عزیزمان بوده، با مردم زحمتکش و هنرمند و صاحب معرفت و مهمان دوست، همچنین طبیعت زیبا، میوه‌های شهرریز، معماری به خود خاص و یادگاری‌های نادر تاریخی خود شهرت جهانی پیدا کرده است. خصوصاً طبیعت زیبای پنجکین امکانیت‌های زیادی سیاحی داشته، با آب مصفای دریای زرافشان و کل و چشمسارهای خود برای رشد سیاحی داخلی و خارجی خیلی مساعد و موافق می باشد. بنابراین ضرور است که به استفاده همه‌جانبه امکانیت‌های موجوده شهر، رشد هنرمندی از جمله هنرهای مردمی و کاسبی از قبیل نقاشی، کنده‌کاری، کلاهگری، دوزندگی و ساحه سیاحی، بخصوص سیاحی اکولوژی، طبابتی و سالمگردانی، تاریخی و etnografی و فرهنگی، همچنین تأسیس انفراستراکچور ساحه و استفاده واسطه‌های مؤثر معرفی موضع‌های تاریخی و سیاحی اعتبار اولین درجه داده شود. فراموش نباید کرد که پنجکین همچون یکی از شهرهای با نفوذ منطقه آسیای مرکزی هنوز در عصرهای 5-8 میلادی در رواج شاهرای بزرگ ابریشم نقش نمایان داشته در تحکیم مناسبت‌های سیاسی، اقتصادی، تجارتی و اجتماعی و فرهنگی خلق‌های همجوار سهم نظررس داشته است. بار دیگر خاطر نشان می‌سازم که شهر پنجکین همچون یکی از مرکزهای تمدن و فرهنگ و علم و معرفت خلقمان و زادگاه اساسدار ادبیات کلاسیکی تاجیک و فارس، سلطان شاعران عجم استاد ابو عبدالله رودکی واقعاً مایه افتخار و سرفرازی ما تاجیکان می باشد. با اعتماد کامل ابراز می نمایم که
مردمی با ننگ و ناموس این شهر باستانی با زحمت سازنده و اقدامات بنیادکارانه دیار خود را در آینده نزدیک به یکی از گوشه‌های آباد و پیشرفته کشور و مکان زیبای سیر و سیاحت تبدیل می‌دهند. همچنین باور دارم که ساکنان این دیار باستانی سنت و عنعنه‌های نیک ملی‌مان را منبع نیز ادامه بخشیده در بنیاد کارگاه و کارخانه‌های معاصر 3 ساله از جمله در سمت صنعت سبک و خوراکواری، رشد هنرمندی و کاسبی، مهیا نمودن جاهای نوی کاری، افزایش دادن صادرات محصولات، همچنین وسعت بخشیدن احسانکاری و دستگیری یتیمان و معیوان، عائله‌های کم‌بضاعت و محتاجان، خصوصا در ماه شریف رمضان سهمی ارزشمندی و تندرستانه می‌گذارند. در این عمل خیر به همه ساکنان وطن دوست و زحمت‌قرین پنجکент باستانی برای کار و موفقیت آرزو می‌نمایم. بار دیگر همه ساکنان وطن دوست ولایت سو و شهر باستانی پنجکент را با فرارسی سال نو اجدادی نوروز بین المللی که با قدم‌های پرفیضش به سرزمین خورشیدی امان مژده بهار و خضروی آورده است صمیمانه تبریک گفته به خاندان هر یک شما تندرستی، سعادت روزگار و اقبال نیک آرزو می‌نمایم. دائم سلامت و سربلند باشید هموطنان عزیز. پاینده بیمانید تاجیکانی سعادتمند. ما زادگان و پروردگانی این آب و خاکی مقدسی، سرزمین ما سرآغاز تمدنی عالمگیر است. همیشه آیین پاک و خجسته جمشیدی را پاس می داریم. با احیای طبیعت شادمانی می کنیم تا روزگار ما همیشه با شادکامی گذرد. امروز روح نیاکان از فرزندی که تاریخی بیش از 6000 ساله را زنده گردانیده است خرسند و رضامند است. از چنین فرزند میهن پرست و نیکمنیش مهر عالمگیر خندان و اهورامزدای همبین شادان است. خلق و ملت فرزانه فرزند محبوب خویش را پیشوای معظم نامیده است. درود بر شما باد وارثان اصیل من، احیاگران تاریخ ملت. بگذار خورشید بخت همیشه در فضای صلح و وحدت تاجیکان با راهبری و راهنمایی تاجدار زمان امام علی رحمان تابان و فروزان باد.
پاسداری آیینی با شکوهی عجم، فروزنده آتشی نو و روزی آزادگان. منم بنیادگذاری داستانی رادمردی و دلیری خلق. با کارنامه هایم شاهراهی بخت و اقبال را باز نمودم و شادمانم که فرزندانم گذشته پر افتخار آل سامان را گرامی می دارم. شکرانه می کنم به هستی ملتی نجیبی خویش. شکرانه می نمایم از نور خیرات و سعادت. شکرانه می کنم که رادمردی وطن، پیشوای سزاوار خلق و فرزند وحدت آفرین ملت، آیین دولتداری اجداد شرفمند خویش را پاس می دارد. شکرانه می نمایم که صلح و وحدت خلق و ملت تا جاودان با هدایت رهنما و رهکشای نسلها، پیشوای تاجیکان جهان امام علی رحمان پایدار و برقرار است. پیروز و شادکام بمانه پسابندانی نیک اختری من. خجسته باد جشن اهورایی.
خبر ما کرده ایم از نگاه عالمی را مست و شیدا کرده ایم نالت حیرت و گوشی آمدنی
دل بیرون کرد. مطرب چو بدید بزم آغاز بهار، این وقت نوا و نغمه را افزون کرد. مطرب چو بدید بزم آغاز بهار، این وقت نوا و نغمه را افزون کرد. بلبل بری گل چهچه زد و افزون کرد. نوروز رسید غمز دل بیرون کرد. تاجیکستان نوروزی
میکنه ای نغمه کم دنیا میکنه کوته سپیدم رو بیا شد سر تصویش را شور و نوا میکنه بزمی فلک باد چو رقص سما مثل فلک حادثه ها میکنه ای مثل فلک حادثه ها میکنه یار بیا یار سلام میکنه رقص خورشید بعدی سلام میکنه رقص تن و عقل رفا میکنه رقص کن و شروع نوا میکنه ای رقص کن و شروع نوا میکنه رقص کن و شروع نوا میکنه ما نسلی قوی از مو قوی ایجاده از مقدمی پیشوای میلت شاده نوروزی نو از تو گل بهر در رویت با خنده ای گل خنده بلب آباده با خنده ای گل خنده بلب آباده نوروزی جهانی باز آمد نوروزی کیانی باز آمد در کشوری بخت تاجیکستان نوروزی جوانی باز آمد در کشوری بخت تاجیکستان نوروزی جوانی باز آمد گل خنده زد و بهار آمد نوروزی خجسته کار آمد با مقدمی پیشوای ملت شادی و طرب قطار آمد نوروزی جهانی باز آمد نوروزی کیانی باز آمد در کشوری بخت تاجیکستان نوروزی جوانی باز آمد در کشوری بخت تاجیکستان نوروزی جوانی باز آمد با نسل جوانی کشوری آباده از مقدمی پیشوای ملت شاده از سلو و صلاح صاحبی بخش شده در کشوری بخت خود غم آزاده نوروزی جهانی باز آمد نوروزی کیانی باز آمد در کشوری بخت تاجیکستان نوروزی جوانی باز آمد در کشوری بخت تاجیکستان نوروزی جوانی باز آمد ای دوست بیا بهار تبریک این شب که تو اعتبار تبریک سالی که نکوس از بهارش پیداست این خنده به غبار تبریک نوروزی جهانی باز آمد نوروزی کیانی باز آمد در کشوری بخت تاجیکستان نوروزی جوانی باز آمد در کشوری بخت تاجیکستان نوروزی جوانی باز آمد سر در کفی ظرفیشان به ما می آید پیروزی آسمان به ما می آید امروز به پنجکه نوروزی نو است سلطان محیب تاجیکان می آید ای تاجیکی تاجداری من تاجی سری در قدر فزون ترزی 200 کانی زری هر دیه و شهری تو کنون آباد است با راهبری پیشوای خود معتبری با راهبری پیشوای خود معتبری ما کانی زنیم زی پیشوای ملت صاحب هنریم زی پیشوای ملت نوروزی نوین به ما مبارک باشد چون تاجی سریم زی پیشوای ملت نوروزی نوین به ما مبارک باشد چون تاجی سریم زی پیشوای ملت ارمانم احیاد مبارک باد ای ملکی دل و جانم احیاد مبارک باد
همه گل بیز است، با تو همه گل خیز است. ای مرزی فرح افشان احیا مبارک باد، احیا مبارک باد. ای مرزی فرح افشان احیا مبارک باد، احیا مبارک باد، احیا مبارک باد. امروز تاجیکستان شد گلباغ و گوهر افشان، شد عالی حی دوران احیات مبارک باد. فرخونده بود در ده احیای دوشنبه شهر، عالم شده گل افشان احیات مبارک باد، احیات مبارک باد. عالم شده گل افشان احیات مبارک باد، احیات مبارک باد، احیات مبارک باد. در ملک ابر مردان، در میهن آزادان، با فیض فرید آمان احیات مبارک باد. در پایه تختی تو دارم فریبختی تو، با پرچم اجدادان احیات مبارک باد، احیات مبارک باد، احیات مبارک باد. از تالی خود رازی هر لحظه قد افرازی، شهری ثمر و احسان احیات مبارک باد. همرازی تو خواهم بود، سربازی تو خواهم بود. ای عالی حی ارمان احیات مبارک باد، احیات مبارک باد. ای عالی حی ارمان احیات مبارک باد، احیات مبارک باد، احیات مبارک باد، احیات مبارک باد، احیات مبارک باد.
با نوجوانی بهار زندگانی چی دولت عشق زیراهی مهربانی چیز با نوجوانی بهار زندگانی چی دولت عشق زیراهی مهربانی چی شیرین رز باران برزد در بهاران نشان از ریسک و روزی بنامی روزگاران چی شیرین رز باران برزد در بهاران نشان از ریسک و روزی بنامی روزگاران باران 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 نوایی نرم نیسان باران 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 رمز مهری انسان باران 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 نوایی نرم نیسان باران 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 رمز مهری انسان دل شادان دلی ماست گلی خندان گلی ماست نصیبی نوجوانی نثاری منزلی ماست دل شادان دلی ماست گلی خندان گلی ماست نصیبی نوجوانی نثاری منزلی ماست چی شیرین رز باران برزد در بهاران نشان از ریسک و روزی بنامی روزگاران چی شیرین رز باران برزد در بهاران نشان از ریسک و روزی بنامی روزگاران باران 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 نوایی نرم نیسان باران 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 رمز مهری انسان باران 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 نوایی نرم نیسان باران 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 رمز مهری انسان نوروزی مشهور کن امام علی رحمون پیشوای ملت عوام نام چین مبارک واعتی صابی رحمت سودی منیس مرحمت واعتی صابی رحمت سودی منیس مرحمت بارون مید بارکت سری سوشی مبارک نوامه دا نوامه هما کیواتی روشن نوامه دا نوامه هما کیواتی روشن نوامه دا نوامه گلیشت از غر دیدن نوامه دا نوامه گلیشت از غر دیدن واعتی صابی رحمت سودی منیس مرحمت واعتی صابی رحمت سودی منیس مرحمت نوروز مشهور کن امام علی رحمون پیشوای ملت عوام نامشین مبارک پیشوای ملت عوام نامشین مبارک واعتی صابی رحمت سودی منیس مرحمت واعتی صابی رحمت سودی منیس مرحمت بارون مید بارکت سری سوشی مبارک بارون مید بارکت سری سوشی مبارک سری سوشی مبارک آی جونه جون جون
جونیم ای کتی مهربونیم دیراوتی تاسو خواهی میرون تمیش کیوامه دیراوتی تاسو خواهی میرون تمیش کیوامه بابام پیچون دیراوتی آخر من تو خواهی جونیم ای کتی مهربونیم ای جونیم ای کتی مهربونیم ای جونیم ای کتی مهربونیم حدید عشان خوشگونیم نکون هر نسونیم ای جونیم ای کتی مهربونیم ای جونیم ای کتی مهربونیم عجب ها نکردی زیگل ترا نکردی بهار زندگی را ترانه خوا نکردی بهار زندگی را ترانه خوا نکردی دل به دل ببستی چی عاشقا نکردی دل به دل ببستی چی عاشقا نکردی رحم به ما نکردی به ما وفا نکردی رحم به ما نکردی به ما وفا نکردی نوا آمد به مانندی نواری نوا آمد به مانندی نواری بهاری و بهاری و بهاری بهاری و بهاری و بهاری به نامی نازنین گل نگاری به نامی نازنین گل نگاری نگاری و نگاری و نگاری نگاری و نگاری و نگاری افجی فلک است آسمان ها جایی فلک است کهکشان ها نامی فلک و سر از می تاجی
سرزمی تاجیک با سروری ماست داستان ها. ایا گل دفتر و گل در برو گل بوی و گل نازم، ایا زیبا وطن ای تاجیکستان منشئی رازم، کشادی سوی فتحی قله هایت بال پروازم، به نامی پیشوایی قهرمانت شکر می سازم. ایا زیبا وطن، ایا زیبا وطن، زیباترین روزت مبارک باد. ایا صاحب وطن این صبح نوروزت مبارک باد. گلو گهواره نوروز آخر تاجیکستان است. مقامی جاویدانی داده آخر شش مقامم را، زمان بشناسد و داند سر از می باستانم را. با آغوشی وطن آورد خود نقشی کمالم را، زیراغ و نور معنی می دمد هر دم جهانم را. ایا ای سروری، ایا ای سروری دلسوز نوروزی مبارک باد. ایا احیاگری نوروز نوروزی مبارک باد. ایا احیاگری نوروز نوروزی مبارک باد.
بم ارا ای مخلقا بریو خرام ای لب کلین بم ارا ای مخلقا بریو خرام ای لب کلین ینگی کلین چگلر کبی بزگه سلام ای لب کلین ینگی کلین چگلر کبی بزگه سلام ای لب کلین بم ارا ای مخلقا بریو الخرام ای لب کلین ینگی کلین چگلر کبی بزگه سلام ای لب کلین ینگی کلین چگلر کبی بزگه سلام ای لب کلین مراز میشد فلک و فرهنگی جهانه مشهور نشانه گشت از این ملک و مکانه این زحمتی پیشوا بسر نفسی دیگره تاریخ گواه بود به هر دور و زمان تاریخ گواه بود به هر دور و زمان چکن نگاری نوروز و بهار باشد هنری خلچی با اوج و برار این کرته چکن نگاری نوروز و بهار باشد هنری خلچی با اوج و برار سرور شده بس کفیلی آزادی خلق سرور شده بس کفیلی آزادی خلق باری همه شادی و نشاد شادی و نشاد از قرار بری همه شادی و نشاد از قراره اون دختری تاجی وطن کرده چکن از نور نظر کردم آمد بری ما این کرده چکن نگاری نوروز و بهار
عشق و مهربانی های ما، شهری بخت و گلفشانی های ما، رو به سوی جاودانی های ما، کارزاری قهرمانی های ما، کارزاری قهرمانی های ما. دوشنبه دور یکتایی، دوشنبه دوشنبه زیبی دنیایی، دوشنبه دوشنبه دور یکتایی، دوشنبه دوشنبه زیبی دنیایی، دوشنبه. دوشنبه دور یکتایی، دوشنبه دوشنبه زیبی دنیایی، دوشنبه دوشنبه دور یکتایی، دوشنبه دوشنبه زیبی دنیایی، دوشنبه. دوشنبه مسندی آزادگان، ای دوشنبه کانی بختی جاودان، قبله امید مایی در جهان، تا ابد با پیشوایی قهرمان. دوشنبه دور یکتایی، دوشنبه دوشنبه زیبی دنیایی، دوشنبه چو تاجی تاجیکی دنیا، دوشنبه شکوهی پیشوایی ما، دوشنبه چو تاجی تاجیکی دنیا، دوشنبه شکوهی پیشوایی ما، دوشنبه شکوهی پیشوایی ما، دوشنبه. خورشیدی زرنی سارم، نوروز میلت آمد، با نغمه بهارم صبحی سعادت آمد. خورشیدی زرنی سارم، نوروز میلت آمد، با نغمه بهارم صبحی سعادت آمد. در ادوار نوروز تاجور شد ستارم، پیروز پیک پیروز
بزینت آمد، دستی به قدرت آمد. تاجی که تاج دارم نوروز کرد احیا، نوروزی سویدم جانی طبیعت آمد. تاجی که تاج دارم نوروز کرد احیا، نوروزی سویدم جانی طبیعت آمد. تاجی که تاج دارم چون رمز نوبهار است، نوروزی جاودانی چون فیضی روزگار است. پیشوای شادی آبادی را منادی، جانم به حیرت آمد، عالم به حیرت آمد. تاجی که هر کجا رفت پیکی محبت آمد، با کل باری مهر و صدق و صداقت آمد. یک روشنایی از دل آورد مثل راهون، چرخان چرخی گردون تاجیک همت آمد. تاجی که تاج دارم چون رمزی نوبهار است، نوروزی جاودانی چون فیضی روزگار است. تاجی که تاج دارم چون رمزی نوبهار است، نوروزی جاودانی چون فیضی روزگار است. نوروزی جاودانی چون فیضی روزگار است. سرزمین ما مکانی دوستی، در دل ما صد جهانی دوستی. سرزمین ما مکانی دوستی، در دل ما صد جهانی دوستی. با تمامی خلق عالم هم دله، شادکام و شادمانی دوستی. سرزمین ما مکانی دوستی. جشن نوروزی جهانی می دهد، خوش پیامی جاودانی دوستی. جشن نوروزی جهانی می دهد، خوش پیامی جاودانی دوستی. ما به هر همسایه هم جان و تنیم، جانی ما در جانی جانی دوستی. سرزمینی ما مکانی دوستی.
پیشوای دلاوری تاجیک، قهرمانی مظفری تاجیک، پیشوای دلاوری تاجیک، قهرمانی مظفری تاجیک، پای دیواری وحدتی ملت، رهنما و رهاوری تاجیک، پای دیواری وحدتی ملت، رهنما و رهاوری تاجیک، پیشوای ملتی آزاد، جشن نوروزی مبارک باد، این دل افروزی مبارک باد، بخت و پیروزی مبارک باد. روشنی بخشی راهی آینده، نوری چشمی منوری تاجیک، روشنی بخشی راهی آینده، نوری چشمی منوری تاجیک، زیبی و رنگ و پایه دولت، نصرت و شوکت و فری تاجیک، زیبی و رنگ و پایه دولت، شوکت و فری تاجیک، پیشوای ملتی آزاد، جشن نوروزی مبارک باد، این دل افروزی مبارک باد، بخت و پیروزی مبارک باد. سرآغازی تازه تاریخ، ای بلندی منبری تاجیک، ای عزیزی همه جوان و پیر، بر دل و جان برابری تاجیک، ای عزیزی همه جوان و پیر، بر دل و جان برابری تاجیک، پیشوای ملتی آزاد، جشن نوروزی مبارک باد، پیشوای ملتی آزاد، جشن نوروزی مبارک باد، این دل افروزی مبارک باد، بخت و پیروزی مبارک باد، این دل افروزی مبارک باد، بخت و پیروزی مبارک باد، نوروزی مبارک باد، جشن نوروزی مبارک باد. تاجیکستان با پیشوای ملت پاینده باد. زند خورشید با لیوای نوروزی، شعله زند خورشید با لیوای نوروزی، گلشنی وطن شاداب از صفای نوروزی، گلشنی وطن شاداب از صفای نوروزی، یک دلانه میخوانند با نوای نوروزی، یک دلانه میخوانند با نوای نوروزی، پیشوای ملت را پیشوای نوروزی، پیشوای ملت را پیشوای نوروزی، پیشوای نوروزی، پیشوای نوروزی. راه های آباد ملک تازه
بنیاده راه های آباده ملک تازه بنیاده مردمانی دل شاده در هوای نوروزی یک دلانه میخوانند با نوای نوروزی یک دلانه میخوانند با نوای نوروزی پیشوای ملت را پیشوای نوروزی پیشوای ملت را پیشوای نوروزی پیشوای نوروزی پیشوای نوروزی کشوری هنرمندان مسکنی زفرمندان کشوری هنرمندان مسکنی زفرمندان گلفشان و دلبندان با جلای نوروزی گلفشان و دلبندان با جلای نوروزی صادقانه میخوانند با نوای نوروزی صادقانه میخوانند با نوای نوروزی پیشوای ملت را پیشوای نوروزی پیشوای ملت را پیشوای نوروزی پیشوای نوروزی پیشوای نوروزی تاجیکستان است راهنمای نوروزی راهنمای نوروزی تاجیکان میخوانند با نوای نوروزی تاجیکان میخوانند با نوای نوروزی پیشوای ملت را پیشوای نوروزی پیشوای ملت را پیشوای نوروزی پیشوای نوروزی پیشوای نوروزی پیشوای نوروزی راهنمای نوروزی پیشوای نوروزی راهنمای نوروزی تاج ناموسی وطن را بر سری خود
نوازی میکنیم بر وطن دل بسته او را دل نوازی میکنیم کرده خدمت ملک خود است خیش راضی میکنیم خیش راضی میکنیم کرده خدمت ملک خود است خیش راضی میکنیم ما وطن داریم. این گلهای تر و تازه از نام اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان به اهل هنر تقدیم می گردد. جهانی با شوکتی کیانی آوه ریانی آید صدای تاجی آبی حیاتی عالم راهی نجاتی عالم فردی نشاطی عالم تری لیوای تاجی از ره کشای ملت فردا نمای ملت صدق و صفای ملت از پیشوای ملت پیشوای ملت از پیشوای ملت فردا نمای ملت صدق و صفای ملت از پیشوای ملت از پیشوای ملت از پیشوای ملت از پیشوای ملت پیغام صلح و وحدت پیغام فتح و نصرت
حاضرین محترم اهل سنت فرهنگ، همه اشتراک کنندگان این محفل بسیار باشکوه، بر میدانداری خود و همه حاضرین را به شما میرسانم. به شما احسن آفرین میگویم که شده چهاربینی سطح بلند را زحمت کشیده برای ما آماده کردید. خب اکنون نوروز را با همین چهاربینی که امروز ما شما شاهد بودیم و با خیلی سطح بلندی با شکوه تجلیل کردیم، در مملکت به انجام میرسد. وقتی زحمت کشیدن، خب کار کردن، بنیاد کردن، آباد کردن و دولت ما را باز هم آباد و سطح زندگی مردم ما را بلند برداشتن ما در کار. با همه شما احسن آفرین برای چنین چهاربینی فرهنگی سطح بلند. مخصوصا با مادران و خواهران و دختران ما که بسیاری سال نگاه نکرده، محفل این شب را خیلی شکوه شهامتی بلند. من بسیار به شما آفرین میگم. با فرزندان، با دستورکان ما، آینده ملت تاجیک، با کودکان، احسن آفرین به شما. تاجیکستان در دست شما، ما برای شما کرده ایستادیم، برای نورسان و جوانان امروزه. الان همین است جشن نوروز. نوروز خوشبختی را میخواهد، آبادی را میخواهد. هدف مقصد نوروز همین است. خدا کند که هر روزی مردم تاجیک، خلق تاجیکستان مثل همین روز، مثل نوروز باشد. سلامت باشید، خوشبخت باشید. مردم شهر باستانی پنجکند باز هم زحمت کشیده وطن ما را، شهر ما را آباد و زیبا گردانیم. صفت زندگی مردم خود را بلند برداریم. به شما احسن آفرین، موفقیت و براری کار. سلامت باشید. یک جان تشکر. سلامت باشید، خوشبخت باشید. این بری خورشید تابان، یادگاری سود سامان. خانه امید و ارمان، دولتی من تاجیکستان، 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 دولتی من تاجیکستان. زرفشان تا بدخشان، از سوجنده تا بختنام. از زرفشان تا بدخشان، از سوجنده تا بختنام. مسکنی دل مسکنی جان، دولتی من تاجیکستان، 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 دولتی من تاجیکستان.
زمین اسلام تنها خط خود افروختنها بیروبانی بی وطنها دولتی من تاجیکستان دولتی من تاجیکستان دولتی من تاجیکستان این همه شادی مبارک وقت و آبادی مبارک جشن آزادی مبارک دولتی من تاجیکستان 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 دولتی